وقتی که خودتون رو درگیر استرس ها و نگرانی ها میکنید، امنیت روانی رابطه خودتون رو به هم میزنید و این حس رو به طرف مقابل خودتون هم منتقل میکنید. خواسته یا ناخواسته باعث این میشه که یک سری شک ها به وجود بیاد و با دید تردید و ترس رابطتون رو جلو ببرید. به نام خدا با درود و مهر. اینجا سیاه سفید خاکستریه. من رایا کاکاوند هستم و در بررسی روابط عاطفی بین آدم ها به شما کمک میکنم تا نگرش بهتری رو نسبت به رابطه‌ای که شروع کردید یا رابطه‌ای که درش هستید رو داشته باشید و امیدوار هستم که از خطرات احتمالی جلوگیری کنید. دوست دارم با سابسکرایب کردن کانال خودتون به حمایت بیشتری از ما بپردازید و در قسمت کامنت ها سوالات خودتون رو مطرح بکنید تا بتونم جواب مناسبی رو در حد بضاعت خدمتتون ارائه بدم. لایک بکنید، چون هر چقدر بیشتر لایک بشه طبیعتاً در فضای یوتیوب بیشتر میچرخه و عزیزان بیشتری میتونن با این کانال آشنا بشن و از مطالبش استفاده بکنن. با سپاس و مهر. خب، راجع به خیلی از مسائل صحبت کردیم و در جایی رسیدیم که بخشی از امنیت رابطه رو بررسی کردیم. خب، امنیت در معنای کلی چیه؟ امنیت به این معناست که هر زمانی که شما در کنار یک نفر قرار بگیرید و خیال دلتون آسوده باشه بابت همه چیز در اون رابطه، این به معنای اینه که شما امنیت کامل رو در اون رابطه دارید. وقتی که شما امنیت و احترام و اطمینان رو در یک رابطه تجربه بکنید، دیگه از خیلی از دغدغه ها فائق میشید. خیلی نیازی نیستش که کنکاش بکنید، کنجکاوی بکنید و دنبال این بگردید که از توی رابطتون یک نکته منفی رو در بیارید و باعث بشه که رابطتون به مشکلات برخورد بکنه. وقتی که صحبت از امنیت در رابطه میکنیم، این هستش که در آسودگی کامل قرار بگیرید، در آرامش کامل قرار بگیرید. این به این معناست که زمانی که یک زن و مرد در کنار هم قرار دارن، این خانم در این رابطه انقدر احساس امنیت بکنه که نیازی در خودش نبینه که بخواد دائما همسر خودش یا پارتنر خودش رو چک بکنه که کجا رفته، چه میکنه، قراره چه اتفاقی بیفته و آیا مورد خیانت یا سوء استفاده قرار میگیره یا نه. این اتفاق در رابطه مشخصه، یعنی زمانی که خیلی ساده لوحانه نگاه نکنه و خیلی با دید شک هم نگاه نکنه، این یک شرایط نرمالی رو در رابطه ایجاد میکنه که اساس رو بر وفاداری و امنیت و احترام و اطمینان بذاره. خب، وقتی که در این شرایط قرار میگیره دیگه نیاز به کنکاش بسیار نداره و شروع میکنه به حس آرامش دادن هم به خودش هم به رابطه‌ای که داره. حالا امنیت چجوری هست؟ این به این معناه که وقتی که اون شخص در کنار شما قرار میگیره، شما نگران هیچ چیزی نیستید. یعنی چه امنیت اقتصادی، چه مالی، چه اجتماعی، چه خانوادگی و خیلی چیزهای دیگه. یعنی با خیال آسوده و راحت چشم بسته جلو میرید بدون اینکه هیچ گونه دغدغه‌ای فائق از اینکه کمی‌ها و کاستی‌های ممکنه وجود داشته باشه رو کنار بذارید و وارد یک آرامش بسیار بزرگ بشید. خب، زمانی که یک آقا با یک خانم در ارتباط هست، لزوما نیازی نداره که اون هم متقابلا همسر یا پارتنر خودش رو چک بکنه تا ببینه که آیا مورد خیانت قرار میگیره یا نه. یک داستانی در قدیم بودش که میگفتن که 3 چیز مرد دست زنه: پولش، جونش و آبروش. یعنی ببینید شما در رابطه که قرار میگیرید هرگز نمیتونید همه چیز رو مطلق کنترل بکنید. پس اساس رو باید در حقیقت اعتماد بگذارید. وقتی که اون اعتماد وجود داشته باشه، امنیت روانی هم برای شما به وجود میاره. چون یک زن خیلی ساده میتونه که هم جانتون، هم مالتون و هم آبروتون رو به خطر بندازه. خیلی مفصله و حالا شاید در موردش صحبت بکنم. اما این نکته رو در نظر بگیرید که امنیت داشتن در رابطه بیشتر به اون حالت دلی شما برمیگرده. اینکه شما آسوده خاطر باشید و حال دلتون با طرف مقابل خوب باشه. وقتی که خودتون رو درگیر استرس ها و نگرانی ها میکنید، امنیت روانی رابطه خودتون رو به هم میزنید
و این حس رو به طرف مقابل خودتون هم منتقل میکنید. خواسته یا ناخواسته باعث این میشه که یک سری شک ها به وجود بیاد و با دید تردید و ترس رابطتون رو جلو ببرید. حالا چرا ما وارد مقوله ترس میشیم؟ خب خیلی از آدم ها ترس از دست دادن دارن. این فوبیا در ذهنشون وجود داره که ممکنه خودشون رو ناکافی بدونن و این عدم اعتماد به نفسی که دارن باعث این میشه که دائما احساس بکنن که مورد بیمهری قرار میگیرن یا قرار طرد یا ترک بشن. خب این ترس ناشی از اون اختلالات درونی خود فرده. حالا یک سری آدم ها از این میترسن که موقعیت خودشون رو در اون رابطه از دست بدن. فی‌الواقع هیچ علاقه خاصی به طرف مقابلشون ندارن و بیشتر موقعیت اون شخص رو دوست دارن و برای اینکه اون موقعیت رو از دست ندن و ترس از دست دادن اون امکانات صبح تا شب یقه اونها رو گرفته و باشون دست به گریبانه، دائما سعی میکنن که رفتار کنجکاوانه و کنترلگرانه ای رو به وجود بیارن، به این دلیل که کسی جایگزین اونها نشه. یعنی حاضرن همه کاری رو انجام بدن و هر شکلی تن بدن، هر چیزی رو تحمل بکنن، صرفاً برای اینکه اون موقعیت عالی و مناسبشون در اون رابطه رو حفظ بکنن. یعنی حاضرن که مورد توهین و تحقیر قرار بگیرن، تحت فشار قرار بگیرن و طرف مقابلشون رو هم همینطور تحت فشار قرار بدن، دائما کنترل بکنن و این اتفاقیه که روزمره باعث ناسازگاری ها و بحث ها و دعواهای متعددی تون رابطه میشه و متقابله. شخص اول یعنی خانم یا آقا به همدیگه گیر میدن و شرایط رو برای همدیگه سخت میکنن با کنجکاوی های بیش از حد، دائما که این تماس کی بود، اون آدم چی کار داشت، چرا فلان جا رفتی و چرا موارد این چنینی دیگه که خیلی زیادم هست. خب طبیعتاً وقتی که به اینجای رابطه میرسه آدم میبینه که اون شخص شما رو دوست نداره، فی‌الواقع موقعیت شما رو دوست داره و برای اینکه این موقعیت رو از دست نده رابطه رو برای شما سخت میکنه. خب این ترس همواره با یکی از این طرفین ممکنه وجود داشته باشه و همراهیش بکنه. آدم هایی که بر اساس منفعت در کنار هم هستن یا برای اون موقعیتی که به دست آوردن دارن تلاش میکنن و ترس از دست دادن اون رابطه رو دارن، صرفاً تظاهر به دوست داشتن شما میکنن. وقتی که جر و بحثاشون بالا میگیره و درگیری هاشون زیاد میشه، از کلماتی استفاده میکنن و حرفایی رو به هم میزنن که مطمئناً اگر یک ذهن و یک قلب عاشق در این رابطه وجود داشته باشه مانع بیان این کلمات میشه. یعنی جملاتی رو به هم میگن، توهین‌هایی رو میکنن، نفرین‌هایی رو میکنن که کاملا ماهیت رابطهشون رو نشون میده که این رابطه از سر عشق و علاقه نیست و صرفاً بر اثر انتفاعاتیه که در اون رابطه براشون هست و منفعت طلبی هایی که در اون رابطه دارن. خب وقتی که به اینجا میرسید همیشه طرف دیگه اون مکالمه یا اون گفتگو و بحث میدونه که طرف مقابلش اون رو دوست نداره و صرفاً موقعیتش رو دوست داره، اما وابستگی هایی رو براش به وجود آورده که هم نمیتونه ترکش بکنه، هم نمیتونه در کنارش یک زندگی سالم و شاد و آروم رو تجربه بکنه. به قول قدیمی ها میگفتن که من دوست دارم که کولت کنم که هم همراه هم باشی هم نبینمت. این به این معنیه که خیلی وقتا ما داریم یک رابطه رو تحمل میکنیم که هم نمیتونیم ازش جدا بشیم، هم چشم دیدنش رو نداریم. به خاطر همین شخص رو حاضریم کول کنیم که همیشه همراهمون باشه ولی چشممون به چشمش نیفته. خب اینجور مثالای عامیانه خب طبیعتاً ریشه در یک واقعیتی داره که از قدیم بوده و امروز هم ممکنه کاربرد داشته باشه. ممکنه خیلی از ما در رابطه هایی که قرار داریم یا در اطرافمون آدم هایی که این رابطه ها رو تجربه کردن متوجه عرایض بنده میشن. خب ترس و امنیت دو نقطه متقابل هم هستن. یعنی شما زمانی که امنیت رو از دست میدی طبیعتاً ترس های شما شروع میشه. وقتی که ترس های شما زیاد بشه طبیعتاً امنیت روانی خودتون و رابطتون رو به هم میزنید و ممکنه کارهایی رو انجام بدید که هیچ وقت تصور نمی کنید
که از دستتون بر بیاد. اما این اتفاق رو دارید متاسفانه رقم میزنید. ببینید همه ما، من در ویدیوهای قبلی هم خدمتتون عرض کردم تا حدودی، ببینید وقتی که ما یک انسان معتدل باشیم، یک انسان مستقل باشیم، از نظر کاری، اجتماعی و اخلاقی انسانی باشیم که خودمون و توانایی هایمون رو بشناسیم، اون وقتی که خیلی خودمون رو متکی و وابسته به دیگران نمیدونیم. وقتی که مستقل باشیم اون کنترل روی ما خیلی جواب نمیده، چون هر زمانی که تصمیم بگیریم یک رابطه غلط رو تموم بکنیم، این امکان و این اعتماد به نفس و این موقعیت اجتماعی رو داریم که از اون رابطه خارج بشیم. ولی وقتی توی رابطه میمونیم و تحمل میکنیم تحقیرها، توهینها و خیلی چیزهای دیگر رو، به این واسطه هستش که احساس میکنیم بعد از این آدم ممکنه من دیگه شرایط زندگی نرمال رو نخواهم داشت. خب پس باید چیکار بکنیم؟ باید در وهله اول خودمون رو قدرتمند بکنیم، توانمند بکنیم، توانگر بکنیم، تا وقتی وارد یک رابطه میشیم یک حس برابری رو در رابطه داشته باشیم. نه اینکه طرف مقابل ما از ما خیلی بالاتر باشه یا ما از اون خیلی بالاتر. همه آدم ها ویژگی های منحصر به فردی دارند. یعنی ممکنه یک نفر جذب یک بخشی از وجود شما بشه، بخش دیگه ای رو کسی دیگه ای رو ببینه در وجود. ممکنه طرف مقابل شما جذب یک سری از ویژگی های درونی، ظاهری و اجتماعی شما بشه و طبیعتاً همه ما کامل نیستیم و ما هم متقابلاً جذب مواردی میشیم که برای ما جذابیت دارن. خب طبیعتاً این بالانس رو برقرار میکنه. یکی ممکنه چهره زیبایی داشته باشه، اون طرف مقابل اندام زیبایی داشته باشه. یکی ممکنه تحصیل کرده باشه، طرف مقابلش موقعیت کاری بهتری داشته باشه و از این دست قبیل مواردی که عرض میکنم. پس این ناهماهنگی ها گاهی تعادل رو برقرار میکنه. اگر دو انسان خیلی شبیه هم باشن، خیلی وقتا نمیتونن با هم دیگه بسازن، چون اون غروری که دارن سبب میشه که دائما شرایطشون رو به رخ طرف مقابلشون بکشن و این عدم هماهنگی باعث میشه که اختلافاتشون زیاد بشه و دائما درگیر باشن. خب پس وقتی ما یه آدم قدرتمند و نرمال باشیم، یه آدمی باشیم که استقلال مالی رو داشته باشیم و وارد یک رابطه بشیم، اون وقته که میتونیم هم تاثیرگذار باشیم، هم تصمیم گیرنده باشیم. یعنی یه بخشی از محوریت رابطه رو ما دست بگیریم، نه اینکه یک انسان مفعولی باشیم در یک رابطه‌ای که هر چیزی که گفتن رو تحمل بکنیم و در حقیقت تمکین بکنیم. پس وقتی که یک نفر در کنار شما قرار میگیره، توجه داشته باشه که اول از همه اون شخص شما رو به خاطر خودتون دوست داشته باشه، به خاطر شخصیتی که دارید، نه به خاطر موقعیتی که دارید. ممکنه همه آدم ها خیلی خوش برخورد، خوش اخلاق، خوش رفتار نباشن، اما ویژگی های دیگه‌ای در وجودشون هست که ما رو به سمت خودشون جذب میکنه. اون وقتی که یک رابطه علی رغم اینکه ممکنه مشکلاتی درش داشته باشه، اما جذابیت‌های زیادی رو تو اون رابطه هست که من از زاویه دید خودم به عنوان نفر سوم بیرون اون رو نمیبینم، اون رو درک نمی‌کنم. قرار نیستش که هر زوجی به هر مسئله‌ای که برخورد میکنه بلافاصله اون رابطه رو تموم بکنه. ما باید کاری بکنیم که اصلاح بکنیم رفتارهای خودمون و رفتارهای طرف مقابلمون رو. اما وقتی که با یک آدم سمی و یک آدمی که مشکل داره از نظر روحی و روانی و رفتاری برخورد میکنیم و باهاش گرفتار میشیم، باید از خودمون محافظت بیشتری رو انجام بدیم تا کمتر آسیب ببینیم و حتی گاهی کمتر آسیب بزنیم، چون رابطه دو نفره یک رابطه دو طرفه است. یعنی ما همیشه گاهی وقتا خودمون رو محق میدونیم و از زاویه دید خودمون همه چیز رو به خودمون نسبت میدیم و میخوایم تمام گناه ها رو به گردن طرف مقابلمون بندازیم. ببینید داستان اینه که هر کسی خودش رو بهترین میدونه و اگر اشتباهی در یک رابطه شکل میگیره سعی میکنه که خودش رو محق نشون بده و طرف مقابلش رو سرزنش بکنه و مقصر بدونه. حالا تمام این مواردی رو که خدمتتون عرض کردم ممکنه در زندگی خیلی از آدم‌ها اصلا اتفاق نیفته. ما داریم از جنبه‌های منفی موضوع بهش نگاه میکنیم.
ببینید یک رابطه‌ای که خوب هست طبیعتاً نیاز به مشاوره یا نیاز به آگاهی بیشتر نداره، چون دارن خودشون آگاهانه مدیریت میکنن، با عشق و علاقه جلو میرن. اون دسته از آدم ها انقدر آگاهانه دارن اون رابطه رو مدیریت میکنن و جلو میرن که هرگز نیاز به این ندارن که از من کمک بگیرن یا مشاوره بگیرن. اما روی صحبت من با اون دسته از افرادیه که درگیر رابطه های ناسالم هستن، درگیر چالش های وحشتناک. امیدوار هستم که بتونیم کمکی کنیم به همدیگه تا یک روابط انسانی خوب رو تجربه بکنیم، یک روابط عاطفی بی‌نظیر رو، و اینکه بتونیم در صلح و آرامش در کنار طرف مقابلمون، پارتنرمون، شریک جنسیمون یا حتی همسرمون بتونیم یک زندگی جالب رو تجربه بکنیم و امیدوار هستم که از هر گونه خطر دور باشید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. شاد و پاینده و پیروز باشید.